برای درست کردن این شیرینی خیلی راحت و خوشمزه کافیه خمیر هزاله رو بازش کنید، شکلات بزنید با پودر مغزیشاتی که دوست داشتید. میتونید حذف کنید، هیچ اجباری نیست. بعد به این صورت تا کنید و برش بزنید. هرچه برش های یک اندازه باشن در نهایت شکل شیرینیتون بهتر در میاد. هر قسمت از برشی که داریم رو به این صورت میپیچیم. 3 تا که شد کافیه. خمیر رو از بالا برش میزنیم و جمعش میکنیم. همه قسمت های برش خورده خمیر رو به همین صورت انجام میدیم و جمعش میکنیم. در نهایت روی یه ظرفی که با کره چربش کردیم میچینیم، با شیر رومال میکنیم. میذاریم داخل فر از قبل گرم شده با دمایی که براتون گذاشتم. بعد از اینکه شیرینیمون از داغی افتاد حتما باید خنک باشه. با عسل یا شربت بار رومال میکنیم. این شیرینی فوق العاده خوشمزه است. بهتون پیشنهاد میکنم حتما امتحانش کنید.